سلام بچه‌ها، من مازیارم. اینجا کانال ماستریم. دوباره رسیدیم خدمتتون. 2 تا آنباکسینگ خوب از 2 تا تقریبا میشه گفت سخت افزار کامپیوتری داریم و میخوایم ببینیم که چه تاثیراتی روی گیم داره انتخاب این سخت افزارها و بهترین انتخاب ما گیمرها از میان یه تعداد خیلی خیلی زیاد سی پی یو و خنک کننده سی پی یو یا همون سی پی یو کولر چی هست. پس با من همراه باشید. میخوام یه سری توضیحات خیلی خفن بهتون بدم. بریم ببینیم. خب بچه‌ها، اولین چیزی که میخوام بهتون معرفی کنم سی پی یویی هست که خودم توی کیسم دارم ازش استفاده میکنم. Core i7 نسل 10 هست، 10700 و سوکتی که پشتیبانی میکنه همونطوری که این پایین نوشته LGA 1200 هست. حالا یه سری توضیحات میخوام بهتون بدم در رابطه با این سی پی یو و کارکردی که میتونه توی سیستمتون داشته باشه. از اونجایی که این سی پی یو ها اوورکلاک نشدن و شما اینا رو میتونید به صورت دستی اوورکلاک کنید، نیاز به یک سری تجهیزات، حالا توی قسمت های قبلی آنباکسینگام مادربردم بهتون معرفی کرده بودم. این مادربرد کاملا با این سی پی یو همخونی داره، میتونه به فرکانس 4.8 گیگاهرتزی که گفتم اوورکلاک کنه این سیستمو و 8 هستش رو کاملا فعال کنه. حالا ممکنه بگین که به چه دردی میخوره این کار و اصلا اینکه به حد اکثر واحد پردازشی سی پی یو برسیم چه کمکی به ما میکنه. ببینید خیلی از حالا حتی ماها که گیمریم و خیلی از استریمرها که استریم میکنن چند تا کار مختلف رو دارن توی یک زمان انجام میدن که این نیاز به یک واحد پردازش خیلی قوی و یه سی پی یو خیلی قوی داره. حتی کسایی که کارشون گیم هم نیست، زمانی که میخوان چند تا برنامه همزمان رو با هم باز کنن، اونقدر و اون سخت افزاری که اینا رو ساپورت میکنه و مهمترین نقش رو توش ایفا میکنه سی پی یو هستش. به همین منظور خیلی از استریمرها همیشه دنبال اوورکلاک کردن سی پی یو هستن که بتونن حد اکثر توانش رو بهره برداری کنن برای اینکه وقتی دارن کارهای مختلف انجام میدن سیستمشون هنگ نکنه، لگ نزنه، چه توی بازی چه توی برنامه‌های ادیت چه حالا توی رکورد کردنشون. برای همین من سی پی یوی Core i7 نسل 10 رو انتخاب کردم. حالا بیایم با هم بازش کنیم ببینیم اصلا توش چی هست، آیا چیز خاصی داره، امکانات خاصی داره یا فقط همین سی پی یو هست. خب اولین چیزی که اینجا مشاهده می‌کنیم خود سی پی یو هست که روش نوشته Core i7 بر نسل 10 و اگه اشتباه نکنم بله اینم فنش، اگه اشتباه نکنم فن سی پی یو اینتل که حالا ما داریم بهتون نشون میدیم. خیلی مهمه که زمانی که سی پی یو ها به حد اکثر توانشون میرسن، چون حرارت توشون خیلی زیاد میشه، این افزایش حرارت باعث کاهش طول عمر سی پی یو میشه و اینکه شما بتونید توی درجه حرارت خیلی مناسبی سی پی یو را نگه دارید برای اینکه بتونید مدت زمان بیشتری از این سی پی یو استفاده کنید، عمر مفید سی پی یو رو بیشتر کنید. معمولا میایم از یک حالا گیمرهایی، حالا شاید مثل من، شاید کسایی که کارهای خیلی سنگین با سیستم انجام میدن، یه سی پی یو کولر هم روی سیستمشون در نظر میگیرن. سی پی یو کولری هم که حالا من دارم روی سیستم گیمم استفاده میکنم از شرکت دیپ کول هستش. خب دیپ کول چند سالی هست که داره روی سیستم‌های خنک کننده کار میکنه. یه سری ایرادات داشته توی نسل‌های قبلش، حالا
خیلی شایع شده بود که نشتی میده این مایه خنک کنندش. اومده دیپکول توی سری جدیدش یه تکنولوژی به نام آنتی لیک اختراع و ابداع کرده و باعث شده که این نشت حالا به قول معروف اون سیال خنک کننده رو به حداقل ممکن برسونه. و حالا میخوایم این دیپکول خیلی زیبا که حالا از RGB هم پشتیبانی میکنه، 2 تا فن 120 میلیمتری هم داره رو براتون آنباکس کنیم، ببینیم داخل جعبهش چی هست و چطوری میتونه به CPU ما کمک کنه. با من همراه باشید با آنباکس این CPU کولر زیبا. ببینیم داخلش چی هست، سرم میاریم ازش، چی هست چی نیست، چه قطعاتی روش داره. همونطور که میدونیم یکی از شرکت‌های خیلی معروف در زمینه همون خنکسازی CPU یا فن CPU دیپکول هست که این مدلش هم اسمش گیمر استورم، حالا یا کسل 240 RGB ورژن 2 هست که خیلی کم هست. حالا فکر نکنم نمونش هنوز تو ایران اومده باشه، شنیدم که داره میاد، ولی تونستیم با تلاش خیلی زیاد اینو فراهم کنیم برای سیستممون که بتونیم عمر CPU مون رو زیاد کنیم. خب چیزی که داخل جعبه میبینیم اول همین قسمتی هستش که اگه ببینید این قسمت انتهاییش روی CPU حالا با یه چسب خیلی مخصوصی فیکس میشه. این همون تکنولوژیه که حالا خود دیپکول معتقده، میگه ما از تکنولوژی لاستیک هایی که توی لاستیک های هواپیما استفاده میشه استفاده کردیم برای به حداقل رسوندن نشت اون مایع خنک کننده. اینم که رادیاتش هست و قسمتی که اون مایع توش میچرخه و کمک میکنه فن رو خیلی خنک نگه داره. و این رو هم یه حالا صفحه RGB هست که بعد از اینکه سیستم رو اسمبل کردم بهتون نشون میدم که روش RGB هست. حالا یه سری طرح‌ها روش هست که میتونیم ببینیم. یه بک دیگه ای داریم، ببینیم این چی توشه. خب اینم سوکت ها و حالا پیچ و مهره هاییه که CPU بهش وصل میشه. CPU کولرمون هم چیز دیگه ای داره که قابل توجه باشه. فکر کنم یکی فنش هست، بهتون فنش هم نشون بدیم اگه در بیاد خیلی با زحمت. این بچه فنش هست، فن دیپکول. اینا هم فنای RGB هستن، یعنی خود این فن که شما مشاهده میکنید قطعاتش تمام RGB هست و باعث میشه کیستون یه حالا تم رنگی پیدا کنه و تو این چند سال اخیر خیلی باب شده اتاقای گیمرها پر از رنگ میشه و همه رو با هم ست میکنن. البته این از تمامی اپلیکیشن هایی که چه تو موبایل چه توسط پی سی تون مثل آوراسین پشتیبانی میکنه و میتونید رنگاشو با اون نرم افزار هم تغییر بدید. خب بچه ها، از نقش این دوتا کامل براتون تعریف کردیم و اینکه چقدر میتونه مفید باشه برای سیستمتون داشتن یک فن CPU خیلی قوی و یک CPU که به بالاترین ظرفیتش برسه توسط مادربردتون. امیدوارم واسهتون مفید بوده باشه. اگه سوالی چه در رابطه با خنک کننده CPU چه در رابطه با خود CPU داشتین خوشحال میشم زیر پستم کامنت بذارید. اون زنگوله کوچیک مثل همیشه یادتون نره، دکمه لایک و سابسکرایب هم فراموش نکنید. تو ویدیوهای بعدی با من همراه باشین. حتما از اسمبل این سیستم زیبا براتون یه ویدیو تهیه میکنم. امیدوارم ازش خوشتون بیاد. با من همراه باشید. روزتون بخیر. خدا نگهدار.